با سلام. این قسمت از برنامه آموزش سنتور رو بنده اختصاص دادم به بحث کوک سنتور. همه ما میدونیم اگر با سنتور سر کار داشتیم یکی از پیچیده ترین و بحث برانگیز ترین و شاید وقتگیرترین کارهایی که ما با سنتور داریم کوک کردن سنتور هست و مدت‌ها احتمالاً با این موضوع درگیر بودید و دوست دارید جزئیات این موضوع رو بیشتر مطلع بشید. به قول استاد حبیب سماعی، کوک سنتور نوازنده سنتور رو پیر میکنه. دلم میخواد از یک بحثی شروع بکنم که ببینیم که چجوری میشه در حقیقت با چه ترفندهایی میشه ساز سنتور رو کوک کرد. ما دو برخورد میتونیم با این موضوع داشته باشیم. یک روشی است که من اسمشو میذارم گوشی و در حقیقت روش غالب هست، دلمون میخواد اونجوری سنتور رو کوک بکنیم، ولی این روش به حسب اینکه احتیاج به تمرین و ممارست بسیار داره، فکر میکنم که مناسب تدریس آنلاین و روی وبسایت نباشه. ولی در بحث‌های آینده من این کار رو خواهم کرد و به این موضوع هم خواهیم پرداخت. ولی روش دومی که میشه با این موضوع برخورد کرد اینه که ما از یکی از وسایلی رو که ما بهش میگیم تونر استفاده بکنیم و با تونر سنتور رو کوک بکنیم. کوک سنتور با تونر عمل نسبتاً ساده‌ایه. گذشته از اینکه تعداد سیمای زیادی رو ما باید کوک بکنیم، ولی در حقیقت به خاطر اینکه خود تونر مشخصاتی داره که میتونه خیلی کمک بکنه به شناختن صداها، ما کارمون خیلی آسون میشه. من اول کاری که میکنم اینه که میخوام بهتون نشون بدم ما به چه چیزهایی برای کوک کردن با تونر یا دستگاه کوک کننده و فریکونسی اندازه‌گیری فریکونسی احتیاج داریم. خب اولین چیزی که ما احتیاج داریم در حقیقت کلید سنتور هست که در حقیقت شما دیدینش یه شکل تی داره و یک جور آچاره در حقیقت که ما این سرش رو وارد گوشی های سنتور میکنیم و میپیچونیم. پیچاندن ما باعث سفت یا شل شدن سیم های سنتور میشه. برای کوک کردن سنتور ما باید کلید رو یا به سمت راست یا چپ، عقربه های ساعت، موافق عقربه های ساعت یا مخالف عقربه های ساعت بچرخونیم. اگر ما موافق عقربه های ساعت این رو بچرخونیم، سیم سفت میشه و صدا زیرتر، بالاتر و یا فرکانس ما در حقیقت بهش اضافه میشه. اگر ما این رو خلاف عقربه ساعت بچرخونیم، سیم شل میشه، صدای ما بمتر میشه و یا همونطوری که گفتم سیم شل باعث میشه که فرکانس صدا بیاد پایین و در نتیجه پیچ، همون موضوعی که توضیح داده بودم، میاد پایین تر. خب این یک وسیله هست. وسیله دیگر ما خود تونر هست. تونر یا دستگاه کوک کننده یه دستگاهی هست که ما با اون میتونیم به راحتی تشخیص بدیم که یک صدا بالا هست، پایین هست، در حقیقت فرکانس صدا رو تشخیص میده و اون رو به شکل نسبی اندازه گیری. خب چه جزئیاتی داره این تونرهای نسبتاً مفصلی هستن. من فقط به این موضوع اشاره میکنم که برای ما احتیاج است. الان تونرهای مختلفی تو بازار هستن. یادتون باشه ما احتیاج به کروماتیک تونر داریم. شما نمیتونید از تونرهای غیر کروماتیک استفاده بکنید. مثلا گیتار تونر مناسب نیست به خاطر اینکه اون دیزاین شده، طراحی شده برای اینکه شما نوت‌های ثابتی رو باش کوک بکنید. می، لا، ره، سل، سی، می معمولاً کوکی هست که گیتار باش انجام میشه و لازم نیست نوت‌های دیگر رو کوک بکنه. ولی کروماتیک تونر در حقیقت همه نوت‌ها رو انجام میده. این تونری که من استفاده میکنم OT120 OT120 و کورگ کارهای مختلفی میتونه بکنه. من به اون مسائلی اشاره میکنم که فقط لازم هست ما انجام بدیم برای اینکه سنتور رو کوک بکنیم. خب
اولین کاری که میکنید خب این تونر رو روشن میکنید. تونر وقتی که روشن هست میبینید اینجا یک عددی رو نشون میده. این عدد 443 در مورد این تونر اینجا نشون میده. بعضی تونرها روی صفحهشون ندارن، جاهای مختلفی دارن. به این میگن کالیبر و کالیبریشن و کالیبر خیلی چیز مهمی هست برای اینکه شما یک سنتور رو کوک کنید. این موضوع در حقیقت کالیبر کردن سنتور ما باید توجه بکنیم که اگر عددی رو که انتخاب میکنیم، مثلا فرض بکنیم ما 440 رو انتخاب بکنیم، این به این معنی هست که لا، نوت لا با فرکانس 440 هرتز کوک شده. الان این عددی که اینجا ما داریم میبینیم 443 است. من میتونم اینو تغییر بدم، بیارم پایینتر و بذارم رو 441. در حقیقت من کالیبریشن و کالیبرم رو تنظیم کردم با لای 440. این به چه معنا هست؟ به معنای این هست که هر نوتی رو که من کوک بکنم نسبت به اون لای 440 کوک خواهد شد. این به معنای این نیست که مثلا نوت 2 من هم 440 خواهد بود. نوت 2 عموما وقتی که لا 440 هرتز باشه هولوش 253 256 دقیقاً عددش یادم نیست، این حدود هست. اگر من 440 هرتز رو ببرم بالا به یه نسبتی که این هم خطی نیست، یعنی اگر من یه هرتز رو ببرم بالا اونم به یه نسبتی میره بالا. در نتیجه اگر من 442 کوک بکنم اون دوتا نمیره بالا، یک کمی متفاوت هست ولی میره بالا. 256 همون مثلا میشه 257 و نیم. درسته؟ خب این کالیبریشن خیلی مهمه برای اینکه سنتور رو ما لزوما همیشه با یک کالیبر ثابت کوک نمی کنیم. حالا بهتون توضیح میدم که چرا این وقتی که یه تونر کالیبریشن های مختلف داره میشه ازشون استفاده کرد. یه نکته رو که اشاره بکنم اینه که الان تلفن هایی که موجود هستن مثل تلفن هایی مثل آیفون یا اندروید، اینها اپ هایی براشون هست، اپلیکیشن هایی براشون هست که خیلی راحت میتونید شما با اونها هم کوک بکنید و خیلی هم مفصل و خوب هستن، خیلی هم ارزون هستن. اون رو هم میتونید در نظر بگیرید. البته این تونر به خصوص خب تونر حرفه‌ای هست و خیلی خوبه، به همین دلیل خیلی از مواقع دیگران دوستان ترجیح میدن که از تونرهای حرفه‌ای استفاده کنن. ولی خب به هر حال مناسبت و راحتی استفاده از تونرهایی که روی تلفن هست و اپ هست اونها خودشون خیلی چیز خوبی هست. خب داشتم در مورد این توضیح میدادم که چه خصوصیات دیگه‌ای داره. خب من تونرم رو تنظیم کردم با 440 هرتز. حالا شما این رو در نظر بگیرید که این تونر باید صدا رو به یک طریقی بگیره که بتونه تشخیص بده که این چه فرکانسی داره. درسته؟ خب من کاری که میکنم اینه که من یه ضربه میزنم. الان این هیچی نشون نداد به خاطر اینکه این وصل بود به یه چیزی به نام پیکاپ که در موردش توضیح میدم. حالا من دوباره میزنم، این در حقیقت الان نشون داد. خب وقتی که تونر داره نشون میده یه چیزی رو، یعنی این صدا از طریق میکروفون داره جذب میشه. خب نکته بعدی اینه که یه چیزی هست به نام پیکاپ که من دوست دارم شما این رو هم بدونید. چیز نسبتاً ارزونی هست و خیلی مناسب. این پیکاپ برای سازهای مثل سنتور خیلی مناسبه که طیف وسیعی داره. سنتور خیلی ساز غنی هست از لحاظ صدای خودش. یک ضربه سنتور هزاران هزار جزئیات دیگه توش هست که این جزئیات باعث میشه که وقتی که این از طریق هوا منتقل میشه خیلی دقیق نیست. ولی اگر شما از این استفاده میکنید که یه چنگک خیلی نرمی هم داره، این رو وصل میکنید به یه جای سنتور و صداهای اطراف رو دیگه نمیگیره، فقط صدایی رو که از طریق خود سنتور منتقل میشه میگیره و خیلی بهتر هست و دقیق‌تر. پس خب این پیکاپ رو من استفاده میکنم در این مورد خاص. خب وقتی پیکاپ رو وصل بکنیم معمولا دیگه میکروفون از کار میفته، به خاطر همین بود که دیگه صدای چیزی رو نگرفت. من این پیکاپ رو وصل میکنم. خب الان این در حقیقت گیره رو باید یه جایی از سنتور من نصب بکنم. دو جا شما میتونید استفاده بکنید. یکی میتونید در حقیقت اینو وصل بکنید به یک خرک که میبینید من الان به اینجا وصل کردم. خب این یکی از راه هست. یک جای دیگه که میتونید نصب بکنید کنار گوشی هست. اگر کنار گوشی هم نصب بکنید میشه. این
چنگک چون نرمه، این گیره چون نرمه صدمه ای نمیزنه، ولی مواظب باشید که به هر حال به سیم اصابت نکنه، چون به هر حال گز میزنه و فرکانسی ها رو قاطی میکنه. خب من در حال حاضر دوست دارم وصلش بکنم به این کنار. خب اینم برای خودش یه پایه داره که میتونم این پایه رو بذارم و ازش استفاده بکنم. حالا من باید شروع بکنم به این که تصمیم بگیرم کدوم یکی از نوت ها رو میخوام کوک بکنم. قبل از اینکه این کارو بکنم من باید بهتون توضیح بدم که چه جوری ما صدای ساز رو در میاریم. ما ضربه نمیزنیم روی سیم ها، ما در حقیقت سیم ها رو میکنیم، بهش میگن پلاکینگ. این عمل پلاکینگ رو ما معمولاً با این دوم مضراب، اینجا میبینید دوم مضراب رو، یه دوم تیزی داره که خیلی مناسبه. بین شست و سبابه من مضراب رو میگیرم به این شکل. بعضیا دوست دارن اینجوری بگیرن، بعضیا دوست دارن اینجوری بگیرن. و وقت من این رو میکشم روی سیم، دقت بکنید. خب حالا برای اینکه شروع بکنم به کوک کردن، همونطور که گفتم ساز رو کالیبره میکنیم و بر اساس اون کالیبریشن شروع میکنیم به کوک کردن. ساز رو من کالیبره کردم، این تونر رو من کالیبره کردم برای 440 و الان ساز رو من میزنم. اگر دقت بکنید داره نشون میده G4 plus 20 به اضافه 20. خب حالا اصلا چرا G؟ ما در قسمت اولی که من کلاس درس رو داشتم گفتم که دو سیستم برای اسم گذاری نوت ها هست. یکی هست دو ره می فا sol لا سی، یه سیستم هست A B C D E F G. اینا خیلی با هم راحت یاد گرفتنشون و مدلی که ما در حقیقت میخوایم در مورد اینها صحبت بکنیم این هست که A مساوی میشه با لا، B مساوی میشه با C، C حرف C مساوی میشه با نوت دو، D ره هست و به همین ترتیب A B C D E F G، G میشه نوت سول. پس این G رو که روی تونر نشون داد نوت سول هست. خب الان من دقت بکنید گفت نشون داد که عقربه یک خورده جلوتر از وسط بود. من دوباره این رو اجرا میکنم، این مقدار مشکل که هست که نشون بدیم و اجرا میکنیم. الان این اضافه بود. خب به این ترتیب من برای اینکه این نوت رو کوک بکنم باید این رو بیارم پایین. خب کاری که من میکنم این رو اینجا اینجا تا جایی که میشه شما هم ببینید. خب حالا من باید کلید ساز رو هم استفاده بکنم. معمولا برای کوک کردن ساز رو به این شکل ما کج قرار میدیم جلوی خود. خب الان برای اینکه ساز راحت قرار بگیره من باید این شکلی قرار بدم. خب چیزی که هست اینه که من باید پیدا بکنم اول نوتی رو که میخوام کوک بکنم کدوم سیم هست. باز این مسئله هم خیلی ساده است. سیم اول روی خرک سوم اگر من بخوام کوک کنم همینجوری مستقیم میام اینجا میبینم که گوشی اولی که توی سری 4 تایی گوشی ها هست از پایین وصل به سیم اول هست. به همین شکل همه سیم ها هم همین جوری هست. یعنی گوشی اول سیم اول، گوشی دوم سیم دوم، گوشی سوم سیم چهارم. اشتباهی که بیشتر ما ممکنه بکنیم اینه که به جای اینکه این سری رو کوک بکنیم بریم یکی دیگر رو کوک بکنیم یا پایین‌ترش رو کوک بکنیم. ولی اگر شما با دستتون چک بکنید راحت میتونید اینو پیدا بکنید. بعد راحت گوشی رو کلید رو میندازیم اینجا. خب حالا من تونر رو خودم هم باید ببینم تا یه حدی. من الان دقت بکنید الان نشون میده که زیاد هست. من برای اینکه اینو کمش بکنم یعنی بمش بکنم باید خلاف عقربه‌های ساعت بچرخونم تا سیم شل بشه. درسته؟ الان خیلی مناسب هست. من میبینید که تقریبا وسط قرار میگیره. من دقت ببینم. بله
این الان خوب هست. شدت تشخیص ما هم اونقدی نیست که شما بگید واقعا دقیق اون وسط قرار بگیره. وقتی که 2 تا چراغ روشن بشن، بعضی تونه راه هم یه چراغ سبز دارن اینو نشون میدن، این کافی است. خب حالا من باید بقیه سیم‌ها رو